طبقت باغبانی میکنم من، گل سرخ نشانی میکنم من. مرا میگن برو ترک تو دل کو، اگه ترکش کنم دیوانه میشم. معصوم سلسله دار، معصوم امیر مزار، با پایش بوتی بلغار، دوری دامن تسمدار، لبکا لب سرین دار. آوردم چوری دلا بیا با دستانت کنم، آوردم سرمی سیاه بیا با چشمانت کنم. اجازه بده که من دست به گریبانت کنم، جان قربانت کنم.